دعایی که 41 قفل زندگی رو باز میکنه، درهای بسته رو باز میکنه. هر مشکلی داری، هر گرفتاری داری، با این دعا انشاءالله مشکلاتت حل بشه. یا کریم یا لطیف 41 مرتبه هر روز بگو. رو به قبله وایسا. 45 مرتبه هم استغفر الله ربی اتوب الیه. 45 مرتبه هم بگو یا رحمان یا رحیم. قفل و گره های زندگی با این ذکرها باز میشه انشاءالله. حتما تو این روزای ماه سفر یادت نره. روز 40 که شد، زیارت جامع کبیره رو 1 مرتبه بخون، انگار که رفتی کربلا و پابوس آقا امام حسین. فقط و فقط 1 بار بخون. از صبح تا شب وقت داری، نیت کن، وضو بگیر، 1 بار بشین بخون. گر آرزوی محال داری 33 مرتبه بگو یا مالک. اگر میخوای پیش کسی عزیز بشی 33 مرتبه بگو یا عزیز. اگر خیر و برکت تو خونه زندگیت میخوای، تو مغازت میخوای، مغازه داری مشتری نداری، خیر و برکت میخوای، روزی 100 مرتبه بگو یا رزاق. عشق پاک و واقعی میخوای کسی تو رو دوست داشته باشه، روزی 1001 مرتبه بگو یا ودود. اگر میخوای درهای گشایش خیر و برکت به رود باز بشه، روزی 33 مرتبه بگو یا غنی. گاهی 1 ذکر انقدر به آدم آرامش میده، انقدر به آدم امید میده، انقدر به آدم امید زندگی کردن میده، مثل ذکر یا سلام. هر روز 33 مرتبه بگو یا عزیز. این ذکرها رو 21 روز بگو و نتیجه عالیشو بسپار به خدای بزرگ. خستت کرده، هرچی میری دکتر دوا میکنی، درمون میکنی، خوب نمیشی، حالت خرابه، حال دلت خرابه، کافیه روزی 110 مرتبه بگی یا شافی. اگه میخوای درهای رزق و روزی به رود باز بشه، بگو یا فتاح، روزی 100 مرتبه. رزقت کمه، روزیت کمه، یا رزاق یا رزاق، روزی 100 مرتبه. گناهکاری میخوای توبه کنی، 100 مرتبه بگو یا غفور بعد از نماز. آینده خوب میخوای واسه خودت، واسه بچه‌هات، عاقبت به خیری میخوای، روزی 100 مرتبه بگو یا حافظ. به آخر خط رسیدی، ناراحتی، دلتنگی، روزی 100 مرتبه بگو یا کریم. احساس تنهایی میکنی، دوست داری که پیشت باشه، غمتو بخوره، غصتو بخوره، بگو یا مونه. تکیه‌گاه میگردی، بگو یا کریم. هیچ وقت رزق و روزی به رود قفل نمیشه. وقتی که از خواب بیدار شدی، فقط 1 مرتبه یا الله یا رحمان یا رحیم یا رزاق یا وهاب یا سبحان الله و الحمدلله و لا اله الا الله و الله اکبر. هر روز از خواب بیدار شدی حتما بگو. دوستان حتما 1 دونه نمک بگیر، روش 3 مرتبه آیت الکرسی، 14 مرتبه هم صلوات بفرست و بده به یه نیازمند، یا باهاش غذا درست کن. حاجت مهمی دارن، گرفتاری دارن، مشکلات دارن، روز 40 بلند شو 2 رکعت نماز حاجت بخون. راحت نماز حاجت مثل نماز صبح بخون. نماز که تموم شد سلام دادی، 110 مرتبه صلوات بفرست، 100 مرتبه بگو یا حسین، 100 مرتبه بگو یا زینب. ببین خانم حضرت زینب، آقا امام حسین حاجتت میده. حاجت زیارت عاشورا بخون، 1 بار دعای توسل بخون، 100 مرتبه باز صلوات بفرست، 100 مرتبه بگو استغفر الله ربی اتوب الیه. 2 رکعت نماز استغفار بخون. نماز استغفار خیلی راحته، من خودم هر شب میخونم، بعد از نماز عشاء نماز استغفار میخونم برای عاقبت به خیری. خیلی خوبه دوستان، حتما نماز استغفار بخونین، عاقبت به خیر میشین انشاءالله. اونایی که مریض دارن، مریضیشون خوب نمیشه، ناعلاجه، روزی 100 مرتبه یا شافی، روزی 70 مرتبه سوره حمد بخونن، انشاءالله شفا پیدا میکنن. اونایی که طلسم شدن، جادو شدن، هی دلشون میلرزه، میگن ما رو طلسم کردن، ما رو جادو کردن. صبح که از خواب بیدار شی، 1 لیوان آب بردار، 4 قلو بخون، 1 بار آیت الکرسی بخون، ببین چجوری هرچی طلسم و جادوی باطل میشه. پولت نده، دعا نویس.
بخوره، استرس پیدا کنی، استراب پیدا کنی، با قرآن مانوس شو. قرآن بخون، روزی 100 آیه از قرآن رو بخون. یه تصویر بگی دستت، روزی 100 آیه از قرآن رو بخون. خیلی آسونه. یه روز 2 روز سختته، بعد راحت میشه. اینقدر برات شیرین میشه که هر روز میخونی. آیات الکرسی صبح که از خواب بیدار میشی 1 مرتبه بخون. شب که میخوای بخوابی 1 مرتبه بخون. بعد از نماز 1 مرتبه بخون. میخوای بری بیرون 1 مرتبه بخون. میخوای کار انجام بدی 1 مرتبه بخون. بعد از کارهای روزمرگی 1 مرتبه بخون. خیلی خوبه آیت الکرسی. هم به آدم آرامش میده، هم گره از مشکلات باز میکنه. سوره کوثر هم خوبه، اگه میتونی هر روز 14 مرتبه بخون. به خدا این ذکرای قرآنی باطل میکنه هر چی سحر و جادوه. فقط کافی خودت عادت بدی، صبح که بیدار شدی 1 سوره از قرآن رو بخون. نتونستی 100 تا صلوات بفرست، ولی حتما 100 آیه از قرآن رو بخون و زندگی درخشان رو به چشم ببین. زندگی خوب رو به چشم ببین. عاقبت به خیری رو به چشم میبینی. به خدا، خدا شاهده. 100 آیه از قرآن رو هر روز بخونی و زندگیت گلستون میشه. ایمان داشته باش، هر چی هست بسپار به خدا. بگو خدای خودت میدونی، من امروز خودم رو میسپارم به تو. روز 40 1 بار زیارت عاشورا رو بخون دوست عزیزم. حتما بخون، حتما بخون، حتما بخون. انشاءالله که حاجت روا بشین، حاجت دلتون رو بگیرین، نمک پخش کنین. انشاءالله که حاجت روا بشین. انشاءالله که روزگارتون همیشه به کامتون شیرین.